دوستان، من احسانم و شما به پادکست نظرباز گوش میدید. تو این قسمت میخوام در مورد یکی دیگه از در واقع کارهایی که شما میتونید انجام بدید برای اینکه خودتون رو یا در کارتون بهتر شید یا خودتون رو بهتر بشناسید. بستگی داره، از این تکنیک میتونید هر جوری که دوست داشتید استفاده کنید. قبل از اینکه در مورد این تکنیک که اسمش رو میذارم دارک روم یا اتاق تاریک با شما صحبت کنم، دوست دارم که یه سوالی رو اول مطرح کنم. آیا در واقع تا به حال شما عادتی رو در خودتون دیولوب کردید و عادتی رو در خودتون درست کردید که شما رو به خودتون برگردونه و شما رو با خودتون تنها کنه یا نه؟ این داستان این عادت خیلی چیز ساده‌ای میتونه باشه، یعنی شاید هم کردید، شاید هم دارید. مثلا یه کاری رو که انجام میدید و وقتی انجامش میدید یا انجامش نمیدید فرق نمیکنه. اون زمانی که اون کار رو انجام میدید یا در اون موقعیت قرار میگیرید، در اون موقعیت فکری قرار میگیرید، شما به خودتون برمیگردید و با خودتون تنها میشید. میتونید خیال پردازی کنید، میتونید ایده هاتون رو بسازید، میتونید برنامه ریزی کنید برای آینده و میتونید هم خیلی ساده یه گوشه‌ای در واقع قرار بگیرید و بگید تو سر من چی میگذره و من کجا هستم، و در مورد خودتون و در مورد زندگی و هر چیزی که برای شما دغدغه هست فکر کنید. یه عادته، مثلا ممکنه یکی با یه عمل تکراری که مثلا توی یه روزی در کنار تختی بشینه و کنار یه دیواری برفرض و یه صدایی رو بشنوه و اون اتفاق براش یه صدایی رو تولید کنه، یا میتونه صرفاً این باشه که چشماشو ببنده و اون کار رو انجام بده. ولی نکته مهم اینه که این یک عادت باشه. یعنی کلیت این قضیه اینه که شما یک انکر، یه جایی رو یک طوری وصل باشید به خودتون با یک کاری. در طول روز همه ما تو زندگی توی ساعت‌هایی که سپری می‌کنیم کارهای متفاوت می‌کنیم، فکرمون جاهای متفاوته، به حال کار داریم، زندگی داریم و هزار تا چیز دیگه و فرصت خیلی کمی برای خودمون میمونه. ولی اگر یک چیزی باشه مثل یک لنگر که شما رو وصل میکنه به خودتون، شما رو برمیگردونه به خودتون و میدونید با انجام دادن اون شما یک تایمی رو برای خودتون اختصاص میدید، این میتونه خیلی خیلی بهتون کمک کنه تو اینکه با این مرتب برگشتن خودتون رو چک کنید. من کجای زندگیم؟ من سوالهاتون رو جواب بدید، یه کمی به خودتون برسید شاید، و شاید خودتون رو پیدا کنید، تصمیماتون رو بسنجید و واقع نگر باشید نسبت به همه چیز. و این اتفاق که یک لنگری داشته باشید، یک انکری داشته باشید که شما رو برگردونه، به نظر من مهمترین چیزیه، مهمترین عادتیه که در طول زندگی میتونید داشته باشید. یعنی میتونید هر روز مسواک کنید، میتونید هر روز صبح پاشید چه میدونم شیر گرمتون رو بخورید یا هر چیز دیگه ای، ولی این از همه اونا مهمتره. از تایم ناهار شما مهمتره که من حتما باید فلان ساعت تا فلان ساعت غذا بخورم یا هر چیز دیگه ای که برای خودتون دارید و عادته و شما تکرارش میکنید. این از همه اونها مهمتره. این که شما یک عادتی رو داشته باشید، یک فعالیتی یا عدم فعالیتی، یک لحظه‌ای که من دوست دارم با فعالیت همراه باشه، که شما در اون موقعیت که قرار میگیرید، در اون حالت که قرار میگیرید، در اون جایگاه که قرار میگیرید، ممکنه به یک جا وصل باشید، یعنی ممکنه فقط تو یک مکان اتفاق براتون بیفته. تو اون لحظه شما با خودتونید و شما با خودتون تنهایید. میتونید خیال پردازی کنید، میتونید خودتون رو بسنجید، میتونید در مورد خودتون فکر کنید، میتونید در مورد بقیه فکر کنید، میتونید در مورد آینده، فکر، کار، هر چیز دیگه‌ای وقت بذارید و
بهش اهمیت بدید. من میخوام در مورد تجربه خودم با این قضیه صحبت کنم. برای من این عادت توی تقریبا دبیرستان و اینا که بودم شروع کردم شکل دادنش و اسمشو گذاشتم اتاق تاریک یا My Dark Room. اون اتاق تاریک من صرفا لحظه‌ای بود که من اختصاص میدادم وسط روز باشه حتما، یعنی در جایی که پر از نوره، توی یک جایی قایم شم، حالا یه اتاقی باشه که چراغشو خاموش کنم یا یه جایی که نور بهش نرسه، من استفاده خاصی از چشمام نداشته باشم و حدالامکان ساکت باشه. برای من اینطوریه و این از اون موقع ها شروع شد. تلاش میکردم مثلا ماهی یه بار، نمیدونم، به نظرم حتی خیلی جالبه که مثلا داستانای اساطیری هم نگاه میکنید، غارها خیلی ویژگی عجیبی دارن. این تاریکیه، این سکوته، این که فقط قلبتونید و نفستون به همون جایید و زندگی میکنید، خیلی جالبه. ولی حالا اینو بریم. این از اونجا شروع شد و من تلاش کردم یک ساعت‌هایی در روز به خودم اختصاص بدم و اون ساعت‌ها رو با خودم بگذرونم و از نمیدونم دقیقاً، فکر میکنم مثلا از هفته یک بار اینا تا در طول، نمیگم همیشه رعایتش کردم، ولی که هر روز این کارو بکنم. خیلی روزا احتمالاً اسکیپش کردم، خیلی روزا بیشتر بهش پرداختم، ولی من اینو میدونستم که با این کار و با این قرارگیری من در این موقعیت، من مثل این که مثلا یه چیزی به یک چیز دیگه وصل میشه. این لنگره کارش همینه که یه عادت، این اتفاق شما رو تریگر میکنه، شما رو فعال میکنه برای اینکه به خودتون برگردید و این کار من فعال میکنه که به خودم برگردم. یعنی هر موقع که خودم رو در اون شرایط قرار میدم، من فعال میشم که به خودم برگردم. مثل حالت مثلا قند با چای خوردن یا یه حالتی که وقتی یه چیزی رو مصرف میکنید دوست دارید یه کار دیگه رو انجام بدید. این کانکت کردن عادت‌ها توی سر شما که تکنیکه که حالا بعداً در موردش حرف میزنیم، ولی یه همچین چیزی که وقتی اون اتفاق میفته، این اتفاق بعداً برای شما بیفته یا شما رو یادآوری کنه، یا برای اینکه آها پس الان باید این کارو کنم، یا الان مغز من باید اینجوری فعال بشه. و من این کار کردم، من این تریگر رو ساختم و این تریگره، این ماشهه، وقتی که من در اون شرایط خودم رو قرار میدم، اتومات دیگه فکرهای دیگه از سر من دور میشه و از تب و تاب زندگی روزمرم خارج میشم و با خودم در واقع توی این تاریکی تنها میشم. و تجربه من در این اتاق تاریک از اینجا شروع میشه. One of these days that it won't be long, you're gonna look for me, but I'll be gone in time. I say I believe, oh I believe to my soul. اتاق تاریک من در حال حاضر در یک اتاق خیلی کوچولی که حموم درش هست و اون پشته قرار گرفته و من بیشتر ساعت‌هایی که میخوام با خودم تنها باشم صرفا همونجا میرم. و یه چیزی که کمکم کرده که این اتفاق برام شکل بگیره، این من گرما رو دوست دارم و حالا برای خودم چیزایی که دوست دارم اونجا فراهم کردم دیگه. مثلا من با یه سری
مثلا بوها خوشم میاد یا خوشم نمیاد یا هر چیزی، و شما میتونید کار کنید چیزایی که دوست دارید رو در اون اتاق برای خودتون بذارید که درش احساس آرامش داشته باشید. و خب برای من این تجربه اینطوریه که من یه وانی رو پر میکنم و همون تو نزدیک 1 ساعت همینجوری میشینم و کمتر بیشتر بستگی داره و شروع میکنم این داستان اول کمکی با خودم تنها شدن و که این اتفاقی که داره رخ میده در دور و بر من چه اتفاقیه، تو سر من چی میگذره و یک کمی تنها میشم، یک کمی با افکارم تنها میشم و میذارم سنگینی سرم بره، یک کمکی اتفاقای دیگه خارج شه از من. و بعد این قضیه معمولا دغدغه هایی که تو سرم هست، مثلا اگر طراحی میکنم یا اگر دارم یه ایده ای رو گسترش میدم، تمام ایده هایی که تا به حال گسترش دادم و اینطوری گسترش دادم، اینم تقریبا راز زندگی منه و اون توی سرم میسازمش، حالتهای متفاوتش رو، داستانهای متفاوتی که میتونه داشته باشه، کلا داستان قضیه چی میتونه باشه و دیگه بگیرید تا آلترناتیواش، مرحله بعدیش، دیولوب کردنش، ایده رو همینجوری جلو بردن و تقریبا همیشه اون کلیده همون تو میخوره و که اصلا میارزه یک چیزی از اون حالت کانسپت خارج شه. تقریبا همش همون تو رخ میده و از این موقع چند تا میاد و میره و از این موقع فقط یکی و زمانیه برای من برای خیال پردازی ها، برای با افکارم تنها بودن ها، با کانسپت ها، با مفاهیمی که توی سرم شکل گرفته با اونا تنها باشم و خودم رو سعی کنم همون جاها کمی تو اون ایده ها پیدا کنم و بعد یه تایمی رو همیشه سعی میکنم آخرش اختصاص بدم به اینکه توی این مدت هدف زندگیم چی باشه، هدف کوتاه مدتم چی باشه و به چه سمتی برم، خیلی کلی، مثلا تایم تو بذار یا افکار تو بذار برای این قضیه. و خب همه ما محدودیم و این محدودیت در قدرتمون، در تولیدمون و در هر چیزی که داریم با زمان ربط داره و من سعی کردم که یک کمی از اون تایم گذاشتنه برای این کلیت دیدن داستان باشه که در مثلا آیندهت میخوای کجا باشی و یه قسمتیش هم باشه برای این که مثلا این هفته میخوای چیکار کنی تا اینکه امروز میخوای چیکار کنی، خیلی خیلی کلی. و یه تریکی هم اینجا بهتون بگم که اصلا لازم نیست بگی که مثلا من میخوام به طور دقیق این کار کنم، مثلا فلان چیز رو تموم کنم بعد برم مثلا اینو اینقدرش رو انجام بدم. نه، خیلی ساده تایم میتونه اینجوری ببندید که مثلا من میخوام 5 ساعت پروداکشن داشته باشم یا تولید داشته باشم، میخوام 3 ساعت کتاب بخونم، همینطوری. مثلا مهم نیست چی میخونید، مهم نیست تو تایم پروداکشنتون دقیقاً دارید رو چی کار میکنید، بذارید همون لحظه‌ای که دارید انجامش میدید اون کار خودش رو پیدا کنه. خود به خود یه سری کارها بر اساس نیاز میان و میرن، یعنی اولویت میشن، یه سری کارها ما خودمون اولویت میکنیم، اون اولویت اتومات به وجود میاد. و خب نمیدونم که اصلا این تجربه من، نمیدونم شما میخواید چه جوری تقسیمش کنید و برای من اینطوری جواب میده، ولی این تجربه اتاق تاریک منه که این انکریه که لنگریه که منو به این دنیا وصل میکنه و به خودم وصل میکنه. من با خودم حداقل صادق میشم، همه چیز رو درست میبینم یا اون چیزی که فکر میکنم درسته رو میبینم و ادامه میدم تا روز بعدی و امیدوارم که دوست داشته باشید. فعلا بهتر کنید.